دوستان عزیز سلام، ولی خانی هم از مجموعه هوشمند تک. امیدوارم که حالتون خوب باشه. خیلی خوشحالم که برنامه دوم رو در خدمتتون هستم. راجع به هیتر در سالن‌های مرغداری براتون توضیح میدم. خب همونجوری که میدونید توی سالن‌هایی که به صورت سنتی کار میکنن ما از طریق ولومی که روی ترموستات هست میایم دما رو تنظیم میکنیم برای هیتر و به هیتر میگیم مثلا 1 درجه پایینتر و 1 درجه بالاتر خاموش و روشن باشه. ولی همیشه این ولوم درست کار نمیکنه و معمولا عددهایی که روش هست خیلی دقیق نیست. گاهی ضربه خوردن، گاهی زیر دست و پا افتادن و بعضی موقع هم روش آب میریزه و حالا اتفاقاتی که خودتون بهتر از من میدونید و دقیقاً اون کسی که داره تنظیم میکنه نمیدونی که چقدر تنظیم کرده و از اون میگذره و میره. ولی در سالن هایی که با اتوماسیون کار میکنن همون جوری که میدونید ما با دقت 1/10 درجه سانتیگراد میایم دستگاه رو تنظیم میکنیم و مثلا به هیتر میگیم که 0.3 درجه اگر از دمای مطلوب برای سالن پایینتر بودی و دما پایینتر بود شما روشن بشو و اگر 0.7 درجه سانتیگراد اگر که از دمای مطلوب سالن بالاتر اومدی خاموش بشو. ولی ما در ترموستات و در شیوه سنتی به هیچ عنوان همچین قابلیت رو نداریم و نمیتونیم این کار رو انجام بدیم. در روبروش در سبک اتوماسیون و شیوه کنترلی ما میتونیم با دقت 0.1 درجه سانتیگراد این کار رو انجام بدیم و همه چیز با دقت انجام میشه. مورد دوم که میخوام براتون توضیح بدم همونجور که میدونید دمای مطلوب برای سالن‌های مرغ‌های گوشتی همیشه یه جور نیست. مثلا در روز اول که جوجه وارد مرغداری میشه و روز اول دمای 32 درجه و در روز 45م دما به حدود 20 درجه سانتیگراد، حالا بنابر صلاح دید مرغدارها و حالا سلیقه‌ای که دارن دما تنظیم میشه. خب بنابراین ما از روز 32 تا روز یعنی از روز اول با دمای 32 درجه مجبوریم که 14 دما رو کم بکنید و به دمای 20 درجه در روز 45م برسید. به طور خلاصه یعنی این که ما در هر روز مجبوریم که دمای تنظیمی رو 0.4 درجه سانتیگراد کم بکنید. خب حالا شما فرض کنید که یک سرپرست فارم یا کارگرای مرغداری موظف باشن که هر روز برن داخل سالن بخوان ترموستات رو تنظیم بکنن، روی ولومی که روش هست بچرخونن، فنری که داخلش هست به خوبی عمل بکنه یا نکنه، دقیق باشه یا نباشه و علاوه بر این با فرض اینکه با دقت این کار رو انجام بده هر روز باید داخل سالن بشه و کلی شوک بده، داخل سالن راه بره و هم با خودش میکروب و ویروس رو ممکنه منتقل بکنه و همین که گله دچار تشنج و تحریک میشه و برای ما مناسب نیست. به علاوه همه اینا رو اگر بذاریم کنار، کارگرها چون شیفتی کار میکنن با هم هماهنگ نیستن و خیلی ها ممکنه که یادشون بره این دما رو بخوان تنظیم بکنن و هر روز بخوان 0.4 درجه سانتیگراد این رو کم بکنن و ممکنه 2-3 روز به فکر کارگرها نرسه که این کار رو انجام بدن و بعد از 2-3 روز بخوان یه دفعه 2 درجه دما رو کم بکنن چون مثلا 5 روز یا 7 روز از سن گله رد شده و این 1 درجه کم کردن دمای شوک عجیبی رو داخل سالن ایجاد میکنه. در نقطه مقابل این وضعیت ما وقتی که با سیستم کنترلی و اتوماسیونی داریم کار میکنیم دستگاه به صورت اتوماتیک وار این دما رو هر روز 0.4 درجه سانتیگراد به صورت میانگین داره کم میکنه. البته بستگی داره که ما نقاطی رو که دادیم چه دمایی باشن. حالا من یه توضیح کوچیکم راجع به این نکته براتون میدم ولی بعداً هم توضیح کاملی رو راجع به این براتون داریم. خب این که در چندین نقطه از دوره پرورش مثلا در روز اول دما رو 32 میدیم، در روز 10 دما رو مثلا
30 درجه میدیم، در روز 25 به فرض دما رو 27 درجه سانتیگراد میدیم، در روز مثلا 30 دمای مختص به خودش رو و همینطور دمای پایینتری در روزهای مختلفی رو به دستگاه وارد میکنیم و در نهایت در روز 45 که روز آخر دوره ما باشه دمای 20 درجه رو برای اون تنظیم میکنیم و سیستم به صورت اتوماتیک وار هر روز داره 0.4 درجه سانتیگراد ست پوینت یا همون دمای مطلوب شما رو کم میکنه و هیترها همیشه از اون دمای مطلوب تبعیت میکنن. نکته بعدی راجع به هیترها اینه که شما وقتی دارید به صورت سنتی کار میکنید فقط و فقط میتونید از یک ترموستات به عنوان فرمان دهنده هیتر استفاده بکنید. بنابراین اون سنسوری که به عنوان ترموستات شما به صورت سنتی قرار میدید همیشه معمولا کارگرها اینو روبروی هیتر میذارن و جای مناسبی نیست یا در ارتفاع مناسبی قرار نمیدن، چون که محل رفت آمده و اون جابجا میشه و باعث میشه که فقط یک نقطه رو مد نظر داشته باشه. ولی ما در مواقعی که داریم به صورت اتوماسیون و سیستم کنترلی این کار رو انجام بدیم جای سنسور همیشه ثابته و از قبل به صورت یه جای مناسب در نظر گرفته شده. به علاوه بر این که سنسورها از سقف سوله وارد سالن شدن و جابجایی اون خیلی راحت تره و به ادوات و به چیزایی که داخل داریم آبخوریا، دونخوریا و اجسام دیگه گیر نمیکنه، معمولا خیلی راحت تر این کار انجام میدیم. به اضافه به این که شما موقعی که دارین با اتوماسیون کار میکنید میتونید از سنسورهای مختلف به عنوان این فرمان استفاده کنید و به هیترتون بگین مثلا از سنسور 1 فرمان بگیره یا از سنسور 2 یا از میانگین این سنسورها فرمان بگیره. خب با هم به صفحه HMI دستگاه میدیم و حالا این تنظیماتی که تا الان گفتیم رو به صورت خیلی ساده به این شکل که برای همه قابل استفاده باشه براتون توضیح میدیم. خب صفحه HMI رو نگاه میکنیم، همون جور که میبینید HMI رو ما در اینجا داریم و 2 عدد در پایین و بالا. عدد پایین مقدار سرمایی هستش که به اندازه اون هیتر روشن میشه، به این صورت که مثلا اگر ما این رو -0.5 درجه سانتیگراد قرار بدیم به این شکل. خب وقتی که 0.5 درجه سانتیگراد از دمای مطلوب شما پایین تر شد دمای سالن، هیتر شروع به روشن شدن میکنه. مثلا اگر در روز اول هستید و دمای تنظیمی شما 32 هست، در دمای 31.4 درجه سانتیگراد هیتر استارت میشه و شروع به کار میکنه. و اگر ما این رو عدد رو 0.5 درجه بذاریم به این معنی هستش که ما به هیتر گفتیم شما وقتی که از دمای تنظیمی 0.5 درجه بالاتر رفتین خاموش بشید. خب همین 2 عدد میتونه برای روز 10 باشه که در اونجا دما شده دمای تنظیمی ما 30 درجه است. خب به همین شکل 0.5 درجه ما از دما کم میکنید میشه 29 نیم و یعنی همون 29.4 هیتر ما استارت میخوره و در نقطه بالا دمای 30.5 که رسیدیم هیتر خاموش میشه. خب هرچی، حالا یه نکته هم راجع به این 2 عدد براتون بگم، هرچی ما این عدد رو کوچیک بکنیم دقت دمای داخل سالنمون بیشتر میشه ولی در عوضش دفعات استارت خوردن هیترها زیاد میشه. بنابراین ما نمیتونیم این رو خیلی کم بکنید به این دلیل که سیستم گرمایشی شما هیتری هست و یه مقداری از زمان سپری میشه تا مشعل روشن بشه و هیتر شروع به گرم کردن بکنه و همینطور وقتی که ما هیتر رو خاموش میکنیم حدود 1 دقیقه بعد از خاموش شدن هم همچنان گرما از هیتر ساطع میشه. به همین دلیل ما عددهایی که برای شما توصیه میکنیم همین -0.5 و 0.5 درجه از دما هست که میتونید استفاده بکنید. حتی میتونید از دمای 1 درجه سانتیگراد برای خاموش شدن هم استفاده بکنید و مشکلی هم برای شما ایجاد نمیکنه. باز اگر که ما وارد تنظیمات هیتر بشید و
اینجا میبینید که میتونید هیتر رو انتخاب بکنید که از کدوم سنسور فرمان بگیره. سنسور 1 که مثلا نزدیکتر از به هیتر هست، یا میتونید از سنسور 2 استفاده بکنید، یا به هیتر بگید که شما از میانگین سنسور 1 و سنسور 2 فرمان بگی و با توجه به این میانگین روشن و خاموش بشه. در قسمت پایین هم همونطوری که قبلا هم توضیح دادیم، ما به هیتر میگیم اگر نیم درجه از دمای تنظیمی در هر روز پایین تر اومدی روشن بشه و اگر مثلا 1 درجه از دمای تنظیمی دمای سالن بالاتر رفت هیتر خاموش بشه. خب یه عدد هم در پایین این تنظیمات میبینید که واحدش ثانیه است و در حقیقت مقدار زمانی که هیتر صبر میکنه و تصمیم میگیره رو شما بهش اعلام میکنید. اگر من اینو 10 ثانیه بذارم، در حقیقت وقتی که نیم درجه از دما پایین تر اومد 10 ثانیه صبر میکنه که واقعا بدون دما پایین اومده، بعد از اون هیتر استارت میشه. نکته بعدی که میخوام براتون توضیح بدم اینه که در شیوه سنتی شما وقتی که ترموستات رو تنظیم کردید واقعا از رفتار بعدی هیتر آگاهی ندارید. یعنی نمیدونید که هیترها دارن با چه رفتاری این کار رو انجام میدن، کی روشن میشن، کی خاموش میشن و آیا واقعا این رفتارشون مناسب سالن هست یا نه. ولی در کنترل به صورت اتوماسیون ما به صورت آگاهانه مطلع میشیم که در چه زمانهایی هیتر روشن میشه و کی خاموش میشه و دمای اطراف اون سنسور 1 یا سنسور 2 یا سنسور 3 در چه دمایی هستن و کاملا با رفتار هیتر آشنا میشید. نکته بعدی که میخوام خدمتتون عرض کنم اینه که در سالن‌هایی که به شیوه سنتی کار میکنن ما از رفتار هیتر در ساعات و روزهای قبل اطلاعی نداریم. یعنی نمیدونیم که 1 ساعت پیش آیا هیتر ما روشن بوده یا نه. بنابراین در ساعتی که حالا کمتر کنترل روی سالن هست از لحاظ کارگر و کارگر مثلا 2 تا 5 صبح معمولا خواب‌آلودتره یا امکان داره که کمتر به سالن سر بزنه، ما در شیوه سنتی ممکنه که از دمای داخل سالن آگاهی نداشته باشیم و داخل سالن سرد بشه. ولی در شیوه اتوماسیون ما همیشه آگاهی داریم و میتونیم مراجعه کنیم به ساعت‌ها و زمان‌های قبل و مثلا ببینید که 2 صبح دیشب دمای سالن چقدر بوده، آیا هیتر روشن شده یا نشده و اگر که روشن شده آیا دمای سالن بالا اومده یا نیومده و کامل این رفتارها رو برای خودتون تجزیه تحلیل کنید. نکته بعدی که خیلی دوست دارم براتون توضیح بدم اینه که ما در شیوه اتوماسیون و در سبک کنترلی میتونیم بهترین مکان هیتر رو تشخیص بدیم، به این صورت که وقتی هیتر داره کار میکنه همزمان نقاط مختلفی از سالن رو داریم رؤیت میکنیم دماش رو و مثلا میدونیم ته سالن دما چقدره، کنارهای دیوار و نزدیک به سنسور چقدره و محل هیترهای کابینتی و جت هیتر رو میتونیم تشخیص بدیم و بهترین محل رو انتخاب کنیم. ولی در شیوه سنتی ما به هیچ وجه این امکان رو نداریم و به صورت خیلی تجربی و شاید غافلگیرانه داریم این کار رو انجام میدیم. خبر خوب دیگه اینه که در سیستم کنترلی اتوماسیون ما میتونیم کمترین و بیشترین دمای شبانه روز گذشته رو به شما اعلام بکنیم و به شما بگیم در 24 ساعت گذشته کمترین دما و بیشترین دما چقدر بوده که باز هم در شیوه سنتی امکان برای شما وجود نداره. نکته بعدی اینه که در اتوماسیون ما قادر خواهیم بود که برای شما آلارم ایجاد کنیم و مبحث قبلی که براتون توضیح دادم، مثلا هیتری ممکنه که ساعتها از کار بیفته یا گازوئیلش تموم بشه یا هواگیری نیاز داشته باشه یا اگر هیترتون گازی هست گاز هیتر قطع شده باشه و این ساعتهای خاموشی رو شما در شیوه سنتی به هیچ وجه احساس نمی کنید و بعد از اینکه سالن دچار خرابی شد یا مشکل حادی پیش اومد یا اینکه به صورت اتفاقی کارگر وارد سالن شد و هیتر رو
دید اون موقع متوجه میشه که هیتر مشکل داره و روشن نمیشه، یا حتی در مواقعی هم ممکنه هیتر خاموش نشه. ولی در کارکرد به صورت اتوماسیون هر لحظه ما از روشن و خاموش بودن اون آگاهیم و اگر به هر دلیلی هیتر روشن یا خاموش نشه در وقت مناسبش، این خطا به صورت آژیر برای شما اعلام میشه در محیط مرغداری. اگر سیستم GSM استفاده بکنید به صورت SMS و تماس تلفنی با شما ارتباط برقرار میشه. دوستان عزیز، به مورد آخری که حالا من به صورت خلاصه براتون توضیح میدم میرسیم. اینی که با نمودارهایی که ما برای شما ایجاد میکنید میتونید رفتار تجمیعی ادوات مختلف رو داخل سالن مشاهده کنید، به این صورت که مثلا رفتار هیتر با فنها و دریچه ها و سیستم مهپاش، که مثلا مشاهده میکنید که وقتی هیتر روشنه آیا دریچه ها باز بوده، آیا فنها روشن بودن، و اینکه گاهی مواقع ممکنه در نقاط سردسیر دمای شما به نقطه مطلوب نرسه. علتش این بوده که هیتر شما کار نکرده، یا اینکه فن بیشتر از اندازه کار کرده، یا بیشتر از اندازه شما برای دستگاه تنظیم کردید که هیتر حریف گرم شدن سالن شما نمیشه. و همچنین لحظات استارت زنی هیتر و لحظات خاموش شدن اونها رو به طور کامل به صورت نمودار مشاهده میکنید، همزمان با خاموش و روشن شدن دستگاه‌های مختلف. از جمله حالا مثلا چیزی خوبی که من میتونم براتون بگم مهپاش هستش که خیلی از مرغدارا شکایت دارن از اینکه مهپاششون وقتی روشن میشه دماشون افت میکنه و هیتراشون جا میمونن از اینکه دمای سالن رو به نقطه مطلوب برسونن. خیلی امکان آنالیز کارکرد دستگاه رو برای شما راحت میکنه و یه دید خیلی وسیع میده از فضایی که شما ایجاد کردید برای جوجه ها. دوستان عزیز، ویدئوی ما در همینجا به پایان میرسه. امیدوارم براتون مفید بوده باشه. سعی کردیم به صورت ساده و کوتاه این رو براتون توضیح بدید. ما رو در یوتیوب دنبال کنید و کانال ما رو هم در یوتیوب سابسکرایب کنید. خدا نگهدار.